درخت بخشنده. این داستان دوستی و عشق بی‌قید و شرط طبیعته. در جنگلی دور از شهر، درختی بلند با برگ‌های سبز و شاخه‌های بلند و ستبرش زندگی می‌کرد. باد برگ‌های سبز و درخشان بی‌شمارش رو به آرومی تکون می‌داد. پرنده‌ها از راه‌های دور می‌اومدن و روی شاخه‌های درخت می‌نشستن و آواز می‌خوندن. درخت زیبا و خوشحال بود و رابطه بسیار به خصوصی با پسر کوچیکی از همون حوالی داشت. پسر هر روز بعد از مدرسه به جنگل می رفت تا با درخت بازی کنه. از درخت سیب می چید و می خورد و با اون قایم موشک بازی می کرد. ساعتها با هم حرف می زدن. پسر عادت داشت همه چیزو با درخت در میون بذاره. ایده هاش، برنامه هاش برای آینده، افکارش و هر چیزی که تو مدرسه براش اتفاق می افتاد. درخت همیشه مشتاقانه به حرفای پسر گوش میداد و با هم میخندیدن. رویاهای همدیگر رو درک میکردن و دوستیشون هر روز قوی و قوی تر میشد. پسر برگهای درخت رو جمع میکرد و با اونها تاج میساخت و وانمود میکرد شاهه. از تنه ای درخت بالا میرفت و از شاخه هاش تاب میخورد. رودخونه خیلی زلال و شفاف درخت. درسته، همین طوره. خیلی خوشبختی درخت، چشمانداز فوق‌العاده‌ای داری. رودخونه درخشان، غروب خورشید، باد خنک، تعجبی نداره که این همه خوشحالی. دلم میخواد برای همیشه اینجا زندگی کنم. رودخونه، خورشید و نسیم خنک همیشه اینجا هستن، اما من وقتی خوشحالم که اونا رو با تو قسمت کنم. تو بهترین درختی، دوست دارم. منم تو رو دوست دارم. پسر ساعتها با درخت حرف می زد. وقتی بازی کردن و حرف زدنش با درخت تموم می شد، خسته و کوفته زیر سایه درخت به خواب می رفت. با گذشت زمان پسر بزرگ شد و دوستای جدیدی پیدا کرد و اونقدر سرش شلوغ شد که دیگه وقت کمتری رو با درخت می گذروند. همون چند ساعت هم برای درخت خیلی با ارزش بود. از غروب بدت نمیاد یا وقتی که برگات توی زمستون می ریزن؟ البته که ناراحت می شد. اما میدونم که خورشید دوباره صبح فردا برمیگرد و برگام دوباره توی بهار جوونه میزنم و صبر کردن لذت میبرم. حق با توه، ولی غروب خورشیدم زیباست. تو خیلی خوشبختی درخت، چشمانداز فوق‌العاده‌ای داری. دلم میخواد برای همیشه اینجا زندگی کنم. خیلی در مورد خوشبختی چیزی نمیدونم، اما خورشید همیشه اینجاست. وقتی تو باشی بیشتر لذت میبرم. میتونی همیشه اینجا زندگی کنی. میدونم که دوست داری. همیشه به این آسونی نیست. تو هیچ مسئولیتی نداری، اما من باید کار کنم و واسه خودم کسی بشم. باید آینده‌مو بسازم. میخوام خوشحال باشم. مگه الان خوشحال نیستی؟ هستم، ولی میخوام خوشحال تر باشم. و کم کم دیگه پسر به دیدن درخت نرفت. درخت که حالا بیشتر اوقات تنها بود، منتظر بود دوباره پسر رو ببینه. و روزی پسر به دیدن درخت رفت. درخت از دیدن اون خیلی خوشحال شد. با هر قدمی که پسر به سمتش برمی‌داشت، قلبش تون تون می‌زد. درخت با قامت برافراشته پسر رو صدا زد. بیا پسر، بیا از تنه من بالا برو، از شاخه‌هام آویزون شو، از سیبام بخور و خوشحال باش. من برای بالا رفتن از تنه تو آویزون شدن از شاخات خیلی بزرگ شدم. غروب خورشید رو ببین، همیشه دوست داشتی غروب رو تماشا کنی. خیلی سرم شلوغه، باید چیزای زیادی بخرم و دنیا رو ببینم. خب چرا ناراحتی؟ به پول نیاز دارم درخت. تو این دنیا باید پول داشته باشی تا خوشحال باشی. درخت نمیتونست ناراحتی پسر رو ببینه. سیبامو بردارو ببر توی بازار بفروش پسر. اینطوری میتونی پول به دست بیاری. متاسفم، هیچ پولی ندارم بهت بدم. من فقط برگ و سیب دارم. واقعا میتونم این کارو بکنم درخت؟ این کار خوشحالت میکنه؟ آره، ممنونم درخت، تو بهترینی. پسر از درخت بالا رفت و تمام سیبهای اون رو جمع کرد و رفت و اونها رو در بازار بفروشه. درخت از این که به پسر کمک کرده بود خیلی خوشحال بود، اما پسر مدت خیلی زیادی دور از درخت زندگی کرد و درخت ناراحت بود. سالها گذشت، پرنده ها می اومدن، آواز می خوندن و می رفتن.
و درخت همچنان با قامت برافراشته و شاخه های بلندش روی صخره بلندی منتظر بود تا پسر دوباره برگرده. و بعد روزی پسر برگشت. درخت از خوشحالی در پوست خودش نمی گنجید. بیا پسر، بیا واسطنه من بالا برو، از شاخه هم تاب بخور و خوشحال باش. وقت ندارم از تنه تو بالا برم، خیلی سرم شلوغه. دیگه ازدواج کردم و همسر و بچه دارم. درخت، تو واقعا بزرگ شدی، ولی چرا خوشحال نیستی؟ نکه همینو نمیخواستی؟ خیلی نگرانم درخت، فقط وقتی خوشحال میشم که بتونم واسه یه همسر و فرزندام یه خونه امن و گرم و نرم بسازم. من خونه ای ندارم که بهت بدم، جنگل خونه منه. ولی بیا، من شاخه دارم، میتونی شاخه هامو ببری و باهاشون خونه بسازی و خوشحال باشی. ممنونم درخت. پسر از درخت بالا رفت و همه شاخه هاشو برید و با خودش برد. درخت از این که به پسر کمک کرده بود خوشحال بود. اما پسر مدت زیادی دور از درخت زندگی کرد و درخت ناراحت بود. سالها گذشت اما پسر به دیدن درخت نرفت. درخت دیگه نمیتونست با پرنده ها حرف بزنه. اونها فقط دور درخت جمع میشدن و بعد پرواز کنن از اونجا میرفتن. دیگه شاخه ای باقی نمونده بود تا روش بشینن و آواز بخونن. درخت همیشه روی زمین سراغ پسر رو از پرنده ها میگرفت، اما هیچ کس اون رو ندیده بود. درخت تنها شد. درخت با قامت برافراشته روی لبه صخره ایستاده بود و به دنبال پسر میگشت. چراگاه ها رو از دور میدید که با خاک یکسان میکردن تا جاده و ساختمان بسازن. درخت ها رو میدید که بریده میشدن و از ریشه بیرون آورده میشدن و برج های بلند روی تپه های سرسبز ساخته میشدن. مردم بیشتری آمدن، درخت های بیشتری رو قطع کردن و برای خودشون خونه ساختن. جنگل سرسبزیش رو از دست داد. درخت از این که میدید خونش از هم پاشیده غمگین بود. اما چی کار میتونست بکنه؟ اون فقط یه درخت به درد نخور بود. درخت خیلی تنها شده بود و همچنان منتظر برگشتن پسر بود. خلاصه روزی پسر برگشت تا درخت رو ببینه. حالا دیگه یه مرد بالغ شده بود. درخت اونقدر از دیدن پسر خوشحال شد که به سختی میتونست حرف بزنه. اما پسر به نظر خیلی غمگین میومد. پسر نشست و به درخت تکیه داد و زد زیر گریه. قلب درخت با دیدن اشکای پسر شکست. درخت شاخه‌ای نداشت تا پسر رو با اونها نوازش کنه. سیبی هم نداشت تا با اون پسر رو خوشحال کنه. فقط میتونست بذاره پسر به اون تکیه بده. چی شده پسر؟ چرا اینقدر ناراحتی؟ همسرم ولم کرده. بچه‌ام دیگه به اهمیتی نمیدن. نمیخوام جایی زندگی کنم که هیچکی دوستم نداره. تنها چیزی که میخوام اینه که از اینجا برم. دیگه نمیخوام اینجا زندگی کنم. تو همیشه دنبال خوشبختی میدوی پسر، پس باید صبر کنی تا خوشبختی خودش به سراغت بیاد. خوشبختی اینجا وجود نداره. کاش فقط میتونستم یه قایق بسازم و به رودخونه درخشان برم، تو قایق لم بدم و تو گرمای خورشید غرق بشم. این کار خوشحالت میکنه؟ آره، اونجا آرامش دارم و خوشحالم. بیا تانه منو ببر و باش قایق بساز، بعد میتونی از اینجا بری. واقعا میتونم درخت؟ ممنونم، تو بهترینی. پسر ابزارش رو برداشت و تنه درخت رو قطع کرد و با اون قایق ساخت. حالا به نظر خوشحال و آسوده میرسید. درخت از این که به پسر کمک کرده بود خوشحال بود. پسر رو دید که قایقش رو ساخته و بعد رفتنش رو تماشا کرد. خورشید میتابید و نسیم خنکی میوزید و پسر در رودخانه درخشان از اونجا دور شد. از رفتن پسر ناراحت شد، درست مانند رفتن خورشید که روزی در موردش گفته بود. درخت حالا دیگه فقط یک کنده به درد نخور روی لبه صخره بود. سالها گذشت و درخت تنها تر شد. دیگه نمیتونه ساختمونها و تپه ها رو از دور ببینه. دیگه اونقدر بلند نبود تا بتونه خونش یا مردم رو ببینه. فقط یک کنده چوبی بود روی زمین. دلش برای پرنده ها، برای نگاه کردن به چراگاه ها و برای خانه راحت خودش تنگ شده بود. اما بیشتر از همه دلش برای پسر تنگ شده بود.
بالاخره روزی پسر به دیدن درخت اومد. شهر دیگه مثل قبل نبود. حالا انسان‌ها ساختمان‌هایی رو به جای طبیعت مادر ساخته بودن. درخت‌ها قطع شده بودن و چراگاه‌ها از بین رفته بودن. پسر حالا دیگه یک مرد سال خورده بود و به سختی نفس می‌کشید. خمیده شده بود و با عصا را می‌رفت. نگران بود که هرگز نتونه درخت رو پیدا کنه. شهر جنگل رو بلعیده. امیدوارم بتونم دوست قدیمی ما پیدا کنم. و پیداش کرد. همون جایی که تنهاش گذاشته بود. کنده درخت منتظر بزن. تو برگشتی؟ من خیلی منتظرت بودم. آره درخت، از دیدنت خوشحالم. من با قایق به شهر دیگه ای رفتم و چند سالی اونجا زندگی کردم. سخت نفس می کشی؟ آره، آلودگی هوا نفس کشیدن رو برام سخت کرده. متاسفم که نمیتونم چیزی بهت بدم. من دیگه سیبی ندارم که بهت بدم. منم دندونی واسه سیب گاز زدن ندارم. شاخه‌ای هم ندارم که بتونی ازش آویزون بشی. برای تاب خوردن از شاخه‌ام خیلی پیرم. تنه‌ای هم ندارم تا از اون. برای بار رفتن از تنه ای تو خیلی خستم. پشتم هم درد میکنه. درخت آهی کشید. متاسفم. کاش میتونستم چیزی بد بدم، اما دیگه چیزی برام نمونده. فقط یه کنده پیرم. جنگل ناپدید شده. ساختمونای بتونی هوای تمیز واسه نفس کشیدن نمیدن. درخت ها میدن. ساختمونا راحتی بیشتری فراهم نمی کنن. چطور انسان میتونه انقدر حریص باشه؟ شهرها هوای تازه رو آلوده کردن. مردم اهمیت طبیعت رو نمیفهمن؟ درخت جواب نداد، چون چیزی برای گفتن نداشت. من خیلی پیرم، همیشه هم خستم. تنها چیزی که میخوام یکم هوای تازه و یه جایی واسه نشستنه. درخت تا جایی که میتونست صافی استاد. ها به همین؟ یه کنده قدیمی جای خوبی واسه نشستن و استراحت کردنه. بیا بشین پسر، بیا بشین و یکم استراحت کن. پسر روی درخت نشست و نفس عمیقی کشید. غروب آفتاب رو در رودخانه درخشان تماشا کرد و از نسیم خنک لذت برد. تو خیلی خوشبختی دره. منظره فوق‌العاده‌ای داری. خورشید، نسیم و رودخانه درخشان. اونها با هم در مورد زندگی و تغییر دنیای اطرافشون صحبت کردند. پسر داستان زندگیش رو برای درخت تعریف کرد و درخت خوشحال بود. نتیجه اخلاقی این داستان اینه که دوستی میان طبیعت و انسان همیشگیه. ما باید به مادر طبیعت احترام بذاریم و از اون محافظت کنیم. یادمون باشه همونطور که درختان به انسان‌ها نیاز دارن، انسان‌ها هم به درختان نیاز دارن. از جنگل‌ها محافظت کنیم. از طبیعت محافظت کنیم.